شدم یه شاعر از دست تو، از دست توها شدی یه شعر به دست من، به دست منا پشت این سوز باد تاسیونه رو صورت کتک خورده این همه خونه، پشت حق مردم شعار ناشیونه، پشت این فراموشی های ماهیگونه، پشت لب لاله ها رسوهای محال هوا و خام خیال، پشت زار لاله و لاله های زار پاره، پشت باباهای جاهل و مادرهای هی چی بگم، حس حالی نی اصلا دیگه به این دنیا اعتباری نی. اشتهام به زندگی خیلی کم شده ولی به جز سوختن دیگه راهی نی. نزدیک نیم قرن قصمون اینه، جمع شده تو سینه نفرت و کینه، داریم فقط پشت هم در جا میزنیم، سکوت که میکنیم نتیجهش اینه. چقدر نسبت به هم بدبین شدیم، خیلی جاها تو زندگی تنبیه شدیم، یه عمری خوردیم از همه طرف، یه عمری هم این ورا دستچین شدیم. نتیجهش چی شد؟ فاصله فقط. این طرز فکر یعنی حاصلش غلط. دنیامون هر روز تو مسیر پیشرفت ولی ما موندیم از قافله عقب. بد شده اوضاعمون، بدترم میشه، احساس به هم دیگه سرترم میشه. تازه این شروعشه، حالا کو ببین چقدر این اعتماد کمترم میشه. بدتر از نیشه این رگ و ریشه، تو بدن بشینه خفقان میشه. بلند شو از جات یه تکونی بخور و الا این غده سرطان میشه. عمری من اینجا عذاب کشیدم، خیلی سخت گیلیم اما عذاب کشیدم. خیلی ها گفتن نرو این راهو ولی من نقشه پروازو کشیدم. یه عمری نوشتم از خودم، از تو زدن تو دهنم و گفتن خفه شو. اگه من یه قدم کشیدم عقب، سعید دیگه واسه خودش مردی شد. جفت برام بسته حبسم تو خودم، خونه یعنی زندون بستن رو مخم. یه عده که میگن دلسوز هنرن، اب بیرون مخن اب درون پخن. هیچی نی بارشون، مسخره کارشون، نسلی که برده چند دهه خوابشون. همین فرمون بریم سمت سقوط تا یکم بیشتر جا بیاد حالمون. من هیچ وقت نکردم سکوت رفیق، ولی خب سکوت ما رو کرد ببین. تو فقط بگیر مشکلاتو به این اوضاع، خب آرومه سر جات بشین. یه عمری خوابیدیم و ایران آب برد، خدا بیامرزتش رو شاد مرد. خیلی وقت رفته، یه چند سالی میشه دیگه هیچی نمونده از اصالت و ریشه. منم یه صورت با چند هزار چشم و گوش، منم یه قامت با چند هزار دست و پا. منم کورم، هم لالم، هم کرم، هم خیالم.